حکمت از بزرگان. یکی از نشانه‌های پاکی قلب. به نام خداوندی که ما را در بهترین صورت آفرید و درود و سلام به پیامبر و به آل و اصحابشان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عثمان ذی‌النورین خداوند از او راضی باد میگویند: لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من کلام الله عز وجل. یعنی اگر قلب‌های شما پاک می بودند از گناه، شما از کلام الله سیر نمی شدید، یعنی از خواندن قرآن کریم سیر نمی شدید. بله دوستان عزیز، نشانه پاک بودن قلب این است که وقتی که آیت‌های قرآن را می خواند یا که می شنود، در او یک آرامش پیدا می شود و او می خواهد که این آرامش و این خواندن را دوام دهد. و اگر قلب پاک نباشد، سیاه باشد، او طاقت گوش کردن قرآن و خواندن آن را ندارد. پس دوستان عزیزم، این قلبی که ما داریم امانت از جانب الله است. وقتی که الله سبحانه و تعالی به ما این قلب و این روح را داد، تازه بود، پاک بود و این امانت را ما باید نگاه بداریم و وقتی که آن را باز میگردانیم به خداوند، پاک و تازه آن را برگردانیم. قلب انسان با یک چند عملها تیره میگردد، سیاه می شود. یکم این نافرمانی به امرهای خداوند و دور شدن از سنتهای پیامبر صلی الله علیه و سلم، و سوم این گناه کردن و کارهای گناه را بر دوام انجام دادن. پس دوستان عزیز، برای تازه کردن قلبها ما باید فرمان خداوند را به جای آوریم، به گفته های او عمل کنیم و پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم کنیم. از هر منع کرده ای که خداوند و رسولش منع می کنند از آنها دوری جوییم. با تلاوت قرآن، با ذکر خداوند، با دعا از خدا بپرسیم که این قلب‌های ما را تازه و پاک گرداند. اینچنین با نمازهای نفل، با نماز تهجد، با ذکر و یاد خدا در نیمه شب، با دست دعا، با پرسیدن و طلب کردن از خداوند: خدایا این قلب‌های ما را پاک بگردان. گناهانی که انجام دادیم دانسته و نادانسته آنها را ببخش. طاعت و عبادت‌های ما را به درگاهت قبول کن. گناهان برادران و خواهران مسلمان ما را ببخش و به آنها فرصتی بازگشتن به سوی خودت نصیب بگردان. آمین. این بود پایان موضوع امروزه. سبحانك اللهم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.